حکایت مارگیر که اژدهای فسرده را مرده پنداشت در ریسمانهاش پیچید و آورد به بغداد. یک حکایت بشنو از تاریخ گوی تا بری زین راز سرپوشیده بوی. مارگیری رفت سوی کوهسار تا بگیرد او به افسونهاش مار. گر گران و گر شتابنده بود آنکه جوینده است یابنده بود. در طلب زن دائما تو هر دو دست که طلب در راه نیکو رهبر است. لنگ و لوک و خفت شکل و بی ادب سوی او می غیژ و او را می طلب. گه به گفت و گه به خاموشی و گه بوی کردن گیر هر سو بوی شه. گفت آن یعقوب با اولاد خیش جستن یوسف کنید از حد بیش. هر حس خود را در این جستن به جد هر طرف رانید شکل مستعد. گفت از روح خدا لا تیأسوا همچو گم کرده پسر رو سو به سو. از ره حس دهان پرسان شوید گوش را بر چار راه آن نهید. هر کجا بوی خوش آید بو برید سوی آن سر کاشنای آن سرید. هر کجا لطفی ببینی از کسی سوی اصل لطف ره یابی اسی. این همه خوشهاز دریاییز جرف جوز را بگذار و بر کل دار طرف. جنگ های خلق بهر خوبی است برگ بی برگی نشان توبی است. خشم های خلق بهر آشتی است دام راحت دائما بی راحتی است. هر زدن بهر نوازش را بود هر گله از شکر آگه می کند. بوی بر از جزو تا کل ای کریم بوی بر از زد تازد ای حکیم. جنگ ها می آشتی آورد درست مارگیر از بهر یاری مار جست. بهر یاری مار جوید آدمی غم خورد بهر حریف بیغمی. او همی جستی یکی ماری شگرف گرد کوهستان و در ایام برف. اژدهایی مرده دید آنجا عظیم که دلش از شکل او شد پر ز بیم. مارگیر اندر زمستان شدید مار می جست اژدهایی مرده دید. مارگیر از بهر حیرانی خلق مار گیرد اینت نادانی خلق. آدمی کوهیست چون مفتون شود کوه اندر مار حیران چون شود. خیشتن نشناخت مسکین آدمی از فزونی آمد و شد در کمی. خیشتن را آدمی ارزان فروخت بود اطلس خیش بر دلقی بدوخت. صد هزاران مار و که حیران اوست او چرا حیران شده است و مار دوست. مارگیران اژدها را برگرفت سوی بغداد آمد از بحر شگفت. اژدهایی چون ستون خانه‌ای می کشیدش از پی دانگانه‌ای. کژدهای مرده‌ای آوردم در شکارش من جگرها خوردم. او همی مرده گمان بردش ولیک زنده بود و او ندیدش نیک نیک. او ز سرماها و برف افسرده بود زنده بود و شکل مرده می نمود. عالم افسرده است و نام او جماد جامد افسرده بود ای اوستاد. جامد افسرده بود ای اوستاد باش تا خورشید حشر آید عیان تا ببینی جنبش جسم جهان. چون عصای موسی اینجا مار شد عقل را از ساکنان اخبار شد. پا
پاره خاک تو را چون مرد ساخت، خاک ها را جملگی شاید شناخت. مرد زین سو اند و زان سو زنده اند، خاموش اینجا و آن طرف گوینده اند. خاموش اینجا و آن طرف گوینده اند، چون از آن سوشان فرستد سوی ما، آن اصاب گردد سوی ما اجده ها. کوها هم لحن داوودی کند، جوهر آهن به کف مومی بود. باد هم مال سلیمانی شود، بحر با موسی سخندانی شود. ماه با احمد اشارت بین شود، نار ابراهیم را نسرین شود. خاک قارون را چماری در کشد، اسن حنانه آید در رشد. سنگ بر احمد سلامی می کند، کوه یحیی را پیامی می کند. ما سمعیم و بصیریم و خوشیم، با شما نامحرمان ما خاموشیم. چون شما سوی جمادی می روید، محرم جان جمادان چون شوید. از جمادی عالم جانها روید، قلقل اجزای عالم بشنوید. فاش تسبیح جمادات آیدد، وسوسه تأویل ها نربایدد. چون ندارد جان تو قندیل ها، بهر بینش کرده ای تأویل ها. چه غرض تسبیح ظاهر کی بود، دعوی دیدن خیال غیب بود. بلکه مر بیننده را دیدار آن، وقت عبرت می کند تسبیح خان. پس شو از تسبیح یادت می دهد، آن دلالت همچو گفتن می بود. این بود تأویل اهل اعتزال، وان آن کس کو ندارد نور حال. چون زهس بیرون نیامد آدمی، باشد از تصویر غیبی اعجمی. این سخن پایان ندارد مارگیر، می کشید آن مار را با صد زهیر. تا به بغداد آمد آن هنگام جو، تا نهد هنگامه‌ای بر چارسو. بر لب شط مرد هنگامه نهاد، بر لب شط مرد هنگامه نهاد. غلغله در شهر بغداد افتاد، مارگیری اژدها آورده است. بلعجب نادر شکاری کرده است. جمع آمد صد هزاران خامریش، سید او گشته چو او از ابلهیش. منتظر ایشان و هم او منتظر، تا که جمع آوین خلق منتشر. تا که جمع آوین خلق منتشر، مردم هنگامه افزونتر شود. کدیه و توزیع نیکوتر رود. جمع آمد صد هزاران ژاژخا، حلقه کرده پشت پا بر پشت پا. مرد را از زن خبر نه ز سهام، رفته در هم چون قیامت خاص و عام. چون همی حراقه جنبانید او، می کشیدند اهل هنگامه گلو. وجده ها که از زمهری رفسرده بود، زیر صد گونه پلاس و پرده بود. بسته بودش با رسنهای غلیظ، احتیاطی کرده بودش آن حفیظ. در درنگ انتظار و اتفاق، تافت بر آن مار خورشید عراق. آفتاب گرم سیرش گرم کرد، رفت از اعضای او اخلاط سرد. مرده بود و زنده گشت او از شگفت، اژدها برخیش جنبیدن گرفت. خلق را از جنبش آن مرده مار، گشتشان آن یک تحیر صد هزار. با تحیر نعره ها انگیختند، جملگان از جنبشش بگریختند. می سکست او بند و زان بانگ بلند، هر طرف می رفت چاقا چاق بند. بندها بسکست و بیرون شد ززیر،
اژدهایی زشت قران همچو شیر، در هزیمت بس خلایق کشته شد، از فتاده و کشتگان صد پشته شد. مارگیر از ترس بر جا خوش گشت، که چه آوردم من از کهسار و دشت. گرگ را بیدار کرد آن کورمیش، رفت نادان سوی ازرائیل خیش. اژدها یک لقمه کرد آن گیج را، سهل باشد خونخوری حجاج را. خیش را بر استنی پیچید و بست، استخوان خورده را در هم شکست. نفست اژدرهاست، او کی مرده است، از غم و بیآلتی افسرده است. گر بیابد آلت فرعون او، که به امر او همی رفت آب جو، آنگهو بنیاد فرعونی کند، راه صد موسی و صد هارون زند. کرمک است آن اژدها از دست فقر، پشه‌ای گردد ز جاه و مال صقر. اژدها را دار در برف فراق، هین مکش او را به خورشید عراق. تا فسرده می بود آن اژدهات، لغمه اویی چو او یابد نجات. مات کن او را و آمن شو زمات، رب کم کن نیست او زهل سلات. کانتف خورشید شهوت برزند، آن خفاش مردریگت پرزند. می کشانش در جهاد و در قتال، مردوار الله یجزی کل وسال. چون که آن مرد اژدها را آورید، در هوای گرم خوش شد آن مرید. در هوای گرم خوش شد آن مرید، لاجرم آن فتنه ها کرده ای عزیز، بیست همچندان که ما گفتیم نیز. تو طمع داری که او را بی جفا، بسته داری در وقار و در وفا. هر خسی را این تمنی کی رسد، موسی باید که اژدرها کشد. صد هزاران خلق ز اژدرهای او، در هزیمت کشته شد از رأی او.